به نام خداوند روشن ضمیر، خداوند روشنگر بی‌نظیر. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و دلی پر امید داشته باشی. امیدوارم که پرچم نصرتت همیشه برافراشته باشه و تسکین پیدا کنه اون دردی که باهاش راجبش در موردش با کسی صحبت نمی کنی. امیدوارم که خدا التیام بخش همه مشکلات باشه. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی روی اون چیزی که تمنا و سودای به دست آوردنشو داری. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز. خرم آن روز که از این منزل ویران بروم، راحت جان طلبم و از پی جانان بروم. گرچه دانم که به جایی نبرد راه غریب، من به بوی سر آن زلف پریشان بروم. دلم از وحشت زندان سکندر بگرفت، رخت بربندم و تا ملک سلیمان بروم. چون صبا با تن بیمار و دل بی‌طاقت، به هواداری آن سرو خرامان بروم. در ره او چو قلم گر به سرم باید رفت، با دل زخم کش و دیده گریان بروم. نذر کردم گر از این غم به در آیم روزی، تا در میکده شادان و غزل خوان بروم. به هواداری او ذره صفت رقص کنان، تا لب چشمه خورشید درخشان بروم. تازیان را غم احوال گرانباران نیست، پارسیان مددی تا خوش و آسان بروم. ور چو حافظ ز بیابان نبرم ره بیرون، همره کوکبه آصف دوران بروم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی. در ابتدا برای تاریخچه این غزل باید بگم که این غزل برمیگرده به زمانی که حافظ توی یزد تبعید بوده و همون جوری که در ابتدای این غزل میاد، آرزوی خلاص شدن از اون منزل ویران رو داره، از اون تبعیدگاه رو داره و تمایل شدید داره که به دیار خودش برگرده، محبوبش و جان و دلش رو بخواد ببینه و اون راحتی و آسایش سابق رو بخواد دوباره تجربه کنه. البته یک نگاه عرفانی هم به این غزل هست، این که این منزل ویرون رو به این دنیا تفسیر میکنن یک سری از دوستانی که تمایل به نگاه عرفانی به این غزل دارن، که البته بیراه هم نمیگن. ولی بریم چند تا از بیتاشو با هم دیگه یک نگاهی بهش بندازیم، ببینیم چی دستگیرمون میشه تا بخوایم بریم سراغ کلیات این غزل. خرم آن روز که از این منزل ویران بروم، راحت جان طلبم و از پی جانان بروم. میگه خوش باد، زنده باد روزی که به دنبال محبوب خودم از این خرابه بخوام قیام کنم و برم به سمت منزلگهی که آسایش رو بخوام دوباره درش تجربه کنم. گرچه دانم که به جایی نبرد راه غریب، من به سوی سر آن زلف پریشان بروم. میگه هر چند که میدونم غریب جایی نمیشناسه و به مکانی نمیرسه، من
به بو و آرزوی دیدار آن گیسوان آشفته راه میرم. برام خیلی جا و مکان مهم نیست، مهم جاییه که من درش بوی زلف یار رو بخوام دوباره تجربه کنم. دلم از وحشت زندان سکندر بگرفت، رخت بربندم و تا ملک سلیمان بروم. میگه از تنهایی و اندوه در زندان اسکندر، منظور توی شهر یزده، اون وابستگی‌های عاطفی و اون تعلق خاطر در یزد براش ممکن و میسر نشده. میگه اسباب کشی میکنم و به سرزمین سلیمان، یعنی به شهر شیراز برمیگردم. و توی بیت 4 که باز این نسیم صبا، این پیام رسان، این مثالی که همیشه صحبت از به یاد آوردن و بردن و آوردن معشوق و برای حافظ داره اینجا به کار میبره. چون صبا با تن بیمار و دل بی‌طاقت، به هواداری آن سرو خرامان بروم. میگه با این تن تبدار و دل بیتاب، مثل نسیم صبا به شوق دیدار محبوب قد بلندم خوش خرامی میکنم و به اون مسیر همراه باد صبا میرم. نذر کردم گر از این غم به در آیم روزی، تا در میکده شادان و غزل خوان بروم. میگه نذر کردم، تعهد دارم که اگر روزی بیاد که از زیر بار این اندوه رها بشم، با شادی و در حال آوازخونی تا در میخونه راه برم و راه پیمایی کنم و پیاده بخوام خودم رو به در میخونه برسونم. بریم با هم یه نگاهی به پیام امروز این غزل بندازیم، ببینیم امروز چی دستگیرمون میشه از این غزل. پیامو اگر بخوایم یه نگاهی به خود غزل هم بندازیم و بر اساس غزل بخوایم یک تعبیری ازش داشته باشیم، خب یکم مه‌آلود بودن و خاکستری رنگ بودن این غزل داره به چشم میاد. میگه احساس غم و تنهایی روی وجودت سایه افکنده. اگر توی روزگاری هستی، تو شرایطی داری سپری میکنی زندگی رو که فکر میکنی یه کمی سر و سامون نداری، یا یک غم و اندوهی همراهت هست که باید یک تغییری در زندگیت به وجود بیاری، این بی دلیل نیست. شرایطی فراهم شده که شاید فکر میکنی سر جای خودت قرار نداری. اگر میخوای به مقصود و مراد دلت برسی، از سرزنش و حرفای دیگران دلگیر و ناراحت نباش. تو میدونی که هدفت ارزش تحمل همه سختی ها رو داره. بعضی موقع ها باید تاب بیاری، باید صبر کنی. قبلا گفتم تاب آوردن دقیقاً مثالش اون تیری میشه که روی زه کمون داری میکشی عقب، تمام سختی ها رو داری تحمل میکنی تا توی یک لحظه اون تیر قرار از چله کمون پر بکشه و پرواز کنه. بعضی موقع این مثالش توی زندگی من و تو هم دقیقاً به همین صورته. اگر داری تاب میاری، بدون که سخته، بدون که باید تحمل و صبر کرد. یه وقتی این تاب آوردن باعث این نشه که هدفتو گم کنی. با خودت دوباره مرور کن که برای چی الان توی این شرایط ایستادی. در واقع پیام اینو میخواد بهت بگه که میگه دقت و تعمق بیشتری داشته باش. هیچ وقت به خودت اجازه نده که بیهوده بخوای ناامید و مایوس بشی. خیلی از مواقع یک کمی ناملایمات میبینیم، یک کمی میبینیم که شرایط یکم باب میل ما نیستش، شونه خالی میکنیم، هراسون میشیم،
مسیر رو عوض میکنیم، بازی رو به هم میزنیم و میگیم که این راه هم راه ما نبوده. یه نگاهی بنداز ببین تا به حال چند بار مسیر رو عوض کردی، تا به حال چند تا کار نیمه تموم داشتی. با خودت عهد کن علیرغم این که شاید باز هم هدف نامناسب باشه، ولی یک بار دیگه به مسیر ادامه بده. شاید این فقط یک سرابی بوده، شاید این فقط یک امتحانی بوده که باید ازش سربلند بیرون بیای. در انتهای این پیام این غزل 9 بیتی میخواد اینو بهت بگه: اگر هستن کسانی در اطرافت که بهت انرژی منفی میدن، باهات هم فرکانس نیستن، با سیاستی خاص ازشون دوری کن، اونا رو کنار بذار و بجاشون کسانی رو در دایره ارتباطات خودت قرار بده، کسانی که دلسوزت هستن، کسانی که با تو هم مسیر هستن، کسانی که اهدافی مشترک دارن. هیچ چیز بهتر از این نیستش که در طی روز، در طی ماه، در طی سال با کسانی رفت و آمد داشته باشی، با کسانی نشست و برخاست داشته باشی که با تو هم مسیر هستن. اگر چنین دوستانی رو نداری، بگرد در مسیر خودت چنین افرادی رو پیدا کن. انرژی اونها به تو میرسه و یه روزی به خودت میای میبینی که آرزوی چند سال پیش تو داری زندگی میکنی و اون موقع است که باید سر تعظیم فرود بیاری بر خواست و اراده خداوند. اون موقع است که چقدر لذت بخش میشه نوشتن یک لیست شکر گذاری. امیدوارم به زودی چنین اتفاقی برات رقم بخوره. این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. چیزی که همیشه گفتم: سیگار نکش، الکل مصرف نکن، موزیک خوب گوش بده و از زندگی لذت ببر و عاشقی کن. پوینده باشی و پایدار.